سه ساله که یک جا زندگی میکنیم. هر چیزی که دلت خواست در حق ما کردی. حتی در نزد خانواده‌ام. فراموش نکن یک گپ میگم که من در مابین دوست و دشمن خودم قدر قیمت خودم دارم. و تو مثل سقطی ما رفتار نکن. من شرم میکنم که رنگ تو بریزم. و همین زندگی در دل جانم زد. شرم میکنی؟ چی آبرویی که داشتی همش پدری ما های. ایره فراموش نکن. خدا کی بودی؟ ها؟ کی بودی؟ این همه کتگیای تو همش پولی پدری ما بود. اگر برات احترام داشتم این برای پولی پدرت نبود. چون دوستت می‌داشتم. فکر میکردم احترام می‌داری. و بعد فهمیدم که قدری هم نداری. تو برای احترام هم نیستی. این قدر پول و مالی که تو داری گیردف شقتی پدرت. ولی بعدی ما زندگی کردن یاد بگی. همیشه یادت بمونه ناموس یگان مرد فروشی نیست. میبینم پول پدرت تا کجا میبرد.